دو ناحیه جدید از سوی ریاست شاروالی غزنی در مرکز این ولایت افتتاح شد. مسئولان ریاست شاروالی این ولایت میگویند که در ضمن ایجاد دو ناحیه جدید، نواحی چهارگانه گذشته مرکز این ولایت نیز انکشاف داده شده است. به گفته مسئولان، هدف از ایجاد دو ناحیه جدید فراهمسازی سهولت و گسترش عرضه خدمات به شهروندان این ولایت می باشد. خانه نواحی و هغه هم انکشاف کړی د بای صحت یو مربوط شوی دي، نو ضرورت په دې خاطر باندې وسی د ښار ښکلی سي او خدمات ورته وړاندې سي او ښاروالي وکولی سي چې د ښار په هر کونج کې خپل خدمات و خپل و همشهریانو ته ورسي. مسئولان محلی این ولایت همچنان می‌افزایند که پالیسی امارت اسلامی در بخش تطبیق پروژه های انکشافی متوازن بوده و پروژه ها در تمام نقاط کشور به طور یکسان تطبیق می‌شوند. امارت اسلامی افغانستان در بخش انکشافی و در بخش اقتصاد البته منهج و پالیسی انکشاف متوازن را در نظر دارد. از سوی هم ایجاد نواحی جدید با استقبال گرم باشندگان این ولایت مواجه شده میگویند قبلا خدمات چندانی در مناطقشان عرضه نمیشد. بسیار خوشحال هستیم. مردم نوآباد بسیار خوشحال است که بعد از سالهای بسیار دراز، بعد از مدت‌های بسیار طولانی، امروز رسما نوآباد جزء ناحیه شهری غزنی شد، ناحیه ششم شد و این تاریخ هیچ وقت فراموش نخواهیم کرد. این ساحه به عنوان ناحیه انتخاب شدن و ما بسیار تشکری میکنیم از مسئولین محترم حکومتی که در قسمت ایجاد نواحی جدید و توسعه شهری تب و تلاش کردند و مردم امروز از خدمات شهری انشالله مستفید خواهد شد و قبلا ما مشکلات داشتیم تا ای که ناحیه نشده بود، مشکلات بسیار زیاد بودند. این در حالی است که در آخرین مورد پروژه تنویر شاهراه کابل کندهار به ارزش 7 میلیون افغانی از سوی ریاست شاروالی این ولایت افتتاح و به بهره برداری سپرده شد.